سلام به دوستان عزیزم در کانال مخاطب خاص. لطفاً زنگوله رو فعال کرده و کانال ما رو سابسکرایب کنید. امروز همراه ما باشید با یک داستان واقعی. مرحوم آیت الله سید عباس کاشانی که از آخرین شاگردان آقای قاضی محسوب می شود، جریانی نقل می کند که خود شاهد و ناظر آن بود. وی می گوید خانم یکی از علمای آن زمان که در فقه و اصول شاگردان زیادی داشت مریض شد و روز به روز حالش بدتر می شد. تا اینکه یک روز صبح حالش از هر روز بدتر شد و از هوش رفت. دیدند که امروز و فردا است که آن خانم از دنیا برود. آن فقیه سراسیمه نزد آقای قاضی آمد. آقای قاضی فرمود خانم چطور است؟ آن عالم گریه کرد و گفت آقا دارد از دستم می رود. اگر امروز او بمیرد فردا من هم می میرم. این زن و مرد 37 سال با هم زندگی می کردند و بچه هم نداشتند و خیلی هم انیس هم بودند. آقای قاضی یکی از مشخصاتش این بود که به صورت کسی نگاه نمی کرد. همینطور که سرش پایین بود، تون تون دعا می‌خواند و چشمهایش نیز بسته بود. بعد دستش را بلند کرده و چشمانش را پاک کرد و گفت شما بفرمایید منزل، خداوند ایشان را به شما برگرداند. او هم به آقای قاضی خیلی اعتقاد داشت و می‌دانست هر چه بگوید حق است. زمانی که آن عالم به خانه اش برمی گردد می بیند خانومش که او را صبح به سمت قبله دراز کرده بودند و هیچ حرفی نمی زد خوب و سرحال است و آن خانوم به آقا می گوید از شما ممنونم که پیش آقای قاضی رفتید. من همان موقع از دنیا رفته بودم. چند دقیقه بود که قالب تهی کرده بودم. من را تا آسمان چهارم بردند و آنجا صدایی شنیدم که آقای قاضی با احترام درخواست تمدید حیات ایشان را کرده و همان موقع مرا برگرداندند. ممنونم که همراه ما بودید. کانال مخاطب خاص را سابسکرایب کنید.